سلام، در خدمت آقای رامین قدیری مدیر تحلیل بنیادی شرکت مدیریت ثروت رابین هستیم در نمایشگاه صنعت مالی بورس بانک بیمه. آقای قدیری، نظرتون راجع به نمایشگاه امسال چی بوده و اینکه آیا این نمایشگاه به توسعه صنعت کمک میکنه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان. عرضم به حضور شما که ما الان در این نمایشگاهی که هستیم، اتفاقاتی که من دارم که میبینم اینطور هستش که شرکت‌ها دارن با هم دیگه آشنا میشن و شرکت‌هایی که کوچیک‌تر هستن و فعلا تو حوزه که برندینگشون آنچنان که قبول نشدن، اینجا که میتونن با هزینه خیلی کم که خودشون رو چیکار کنن که معرفی بکنن به شرکت‌های دیگه، پتانسیل‌هاشون رو بیان بگیرن. یه فرصت به شدت که عالیه که شرکت‌ها با هم دیگه لینک بشن که مخصوصاً تو حوزه‌هایی که حالا مثلا یک شرکتی هستش که ضعیفه یا کار نمی‌کنه و یه شرکت که دیگه توی اون حوزه داره که کار می‌کنه و اینا خب می‌تونن با هم دیگه لینک بشن تو نقاطی که دارن که با هم دیگه فعالیت بکنن و توسعه پیدا بکنن. بله، مرسی. و اینکه ما حوزه مالی از نظر تکنولوژی فناوری چقدر با دنیا فاصله داریم؟ من اگه بخوام به این سوال شما که پاسخ بدم، من دوست دارم در رابطه با این که نکته حرف بزنم. تو حوزه مالی که الان تو ایران هست و دارم که میبینم، اینطور هستش که عموم شرکت ها بیشتر مثلا که تمرکزشون و تواناییاشون روی هستش که دارایی ها رو که مدیریت بکنن، و اما تو دنیا اینطور هستش که مدیریت ثروت هم داریم. توی ایران، تو صنعت مالی ایران، توجه قوی به ثروت نمیشه، بلکه داره که توجه میشه به دارایی. و من فکر میکنم که این فاصله رو باید که هرچی که زودتر که پر کنیم، که ثروت یک مقیاسه که بزرگتری از داراییه و دارایی از این مجموعه که ثروته. اگه من بخوام مثلا حالا بگم، اینطور هستش که تو ثروت اینطور هستش که ما به تمام بخشایی که مالی که یک فرد حتی آینده بازنشستگیش و وضع مالیه که حتی اعضایی که خانواده‌ام باید چیکار کنیم که توجه بکنیم، سلامت فرد، سلامت اون خانواده‌ام جزی از ثروت هستش که فعلا در صنعت ایران عموما اینطور هستش که شرکت‌ها به ثروت توجه نمی‌کنن، بلکه به دارایی توجه می‌کنن. من دوست دارم که شرکت‌هایی که اگر که دوست دارم بیان تو مدیریت ثروت، در حد زودتر بیان و این حوزه که ثروت رو ما باید چیکار بکنیم که گسترش بدیم و علومش رو بیاریم استفاده بکنیم. خیلی ممنونم از صحبتاتون و وقتی که گذاشتید.